واکنش‌ها به کشته شدن خلیل رحمان حقانی. او در بازی تاج و تخت امیر و خلیفه قربانی شد. با درود شما را خوش آمدید میگویم با یکی دیگری از ویدیوهای چینل کنشگر. لطفاً تا آخر این ویدیو ما را همراه باشید و جهت حمایت این چینل را سابسکرایب نمایید. کشته شدن این مقام ارشد طالبان واکنش‌های شماری از فعالان سیاسی و مقام‌های ارشد حکومت‌های گذشته را نیز به همراه داشته است. برخی از فعالان سیاسی از کشته شدن او استقبال کرده و شبکه حقانی را عامل ده‌ها حمله انتحاری دانسته که هزاران قربانی در کشور به جا گذاشته است. اکثریت این فعالان سیاسی و مدنی با نشر تکبید خون ناحق دست از دامان قاتل برنداشت دیده باشد لکه های دامن قصاب را او را مستحق چنین مرگ دانستند. با این حال حامد کرزی رئیس جمهور سابق افغانستان کشته شدن خلیل رحمان حقانی وزیر امور مهاجرین و عودت کنندگان طالبان را نکوهش کرده و او را شهید خوانده است. کرزی خلیل حقانی را عضو یک خانواده جهادی برجسته افغانستان دانسته و تأکید کرد که او در جنگ علیه شوروی سابق نقش داشته است. همچنان عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه پیشین، حامد گیلانی از رهبران جهادی، عمر زاخیلوال وزیر مالی حکومت سابق، جعفر مهدوی نماینده پارلمان پیشین و برخی دیگری از چهره‌های سیاسی کشته شدن حقانی را شهادت توصیف و آن را نکوهش کرده است. از سوی دیگر ظاهر اکبر سفیر افغانستان در تاجیکستان پیام خود درباره محکومیت کشته شدن خلیل رحمان حقانی را حذف کرد و او در این پیام کشته شدن حقانی را محکوم کرده و حمله انتحاری به جان او را تروریستی خوانده. پس از حذف پیامش او نوشته است طالبان آنچی را که کاشته‌اند درو می کنند.